سلام و وقت بخیر خدمت دوستان عزیز. جلسه بررسی هفتگی مارکت فارکس رو آغاز میکنیم. ببینیم این هفته قراره که چه اتفاقاتی بیفته، احتمالش بیشتر چی هست و ما چه ترید هایی رو میتونیم روشون حساب بکنیم و منتظرشون باشیم. قبل از هر چیزی که آغاز بکنیم به قول همیشگی یک مرور بکنیم قسمت فاندامنتال رو. ببینید در فاندامنتال چی داریم الان؟ صحبت کاهش نرخ بهره هست. خب برای جلسه سپتامبر 93% احتمال گذاشتن که فدرال رزرو 25% کاهش بده نرخ بهره رو. از طرف دیگه ما صلح بین روسیه و اوکراین رو داریم که صحبتش داره میشه ولی هنوز هیچ چیزی مشخص نیست. یعنی حرفایی زده شده ولی اینکه آیا بشه یا نشه هنوز مشخص نیست. بر اساس همین دوتا ما بیایم ببینیم که در اونس طلا چی رو میتونیم انتظار داشته باشیم. ببینید اونس طلا اگه تحلیل های سریالی و هفتگی من رو هر هفته دیده باشید، جلسات قبل رو دیده باشید، میدونید که منتظر چی هستیم. ولی اگه ندیدید خب اینجا یک بار دیگه راجبش صحبت میکنیم. ما انتظار داریم که اونس طلا برسه به 3800. خب و ساختار رو صعودی میبینیم مگر اینکه نقضی در این ساختار پیش بیاد و ما بگیم که بله دیگه بالا نمیریم و اگه قرار باشه به سمت پایین بیایم محدودهای پایین رو هم مشخص کردیم از قبل. برای اینکه این رو بتونیم راحت تحلیل کنیم ببینید ما یک منطقه‌ای هست، یک محدوده‌ای داریم. این نودی که میبینید که عددش 3120 هست در چارت اونس طلا CFD نه فیوچرزش، CFD تایم فریم 4 ساعت هست. ما تحلیلی که داشتیم این بود که ما یک حرکت کردیم، نود یک، اومدیم پایین، رفتیم دوباره بالاش رو زدیم و این به ما میگه که به سمت بالاست. بر اساس روشی که من دارم کار میکنم و آموزشش رو هم گذاشتم در کانال هست، میتونید برید نگاه بکنید. ما میگیم این دیگه صعودی از دید ما و استاپش به قول معروف میشه اینجا که 3120 هست. این استاپ منظورم این نیست که الان لانگ بکنید استاپ رو اینجا بذارید. این نقطه ای هست که ترند منو مشخص میکنه. اگه بازار از همینجا بیاد این پایین رو بزنه برگرده بالا، سلش میکنیم بیایم برای این پایین. یعنی میگیم اینجا باید زده بشه، سپس اینجا باید زده بشه، یعنی دیگه میریم تا 2600. خب پس فعلا ما منتظر اینیم که بریم به سمت بالا مگر اینکه نقضش رو ببینیم. حالا در ساختاری که هست، در این رنجی که گیر کردیم، این رنج ساختارش با فیوچرز فرق داره. ساختار اونس طلا فیوچرز با این فرق داره. ببینید در ساختار CFD چیزی که میبینیم اینه: ما یه حرکت یک انجام دادیم، بعد دوباره یه یک ساختیم، یه یک دو ساختیم و اومدیم اینا رو هم نقض کردیم. خب وقتی اینا نقض شده من احتمال این رو میدیم که این قسمت ها زده بشه، یعنی بازار بیاد برای ما این کار رو انجام بده. ببینید از این پایین تا اینجا یه یک ساخت. اوکی، این یه حرکت یک هست، نود یک این بالا گذاشتیم. ما میگیم که با این نقضه هایی که اینجا داده تو این چارت، این نقضه ها هست، این نقضه ها در چارت فیوچرز نیست ولی در این چارت این نقضه ها رو ما داریم. خب این نقضه ها به من میگه که احتمال زیاد هست که طلا این بیسی که ساخته، یک نزولی،
دوباره یه یکم اینجا ساخته، بیاد این پایین، خب یه دونه یک یک دو بسازه، ساختاری که گفتم در اصلاحات دیده میشه، برگرده نقص کنه بره بالا. ولی اگه در این پایینی که بیاد این پایین رو بزنه، در برگشت هر بالایی سل میریم به سمت 2600. پس فعلا چیزی که مد نظر ما هست اینه که اونس طلا در این تایم فریم 4 ساعته داره به ما میگه که احتمال پایین اومدنش بیشتر از بالا رفتنشه فعلا. خب حالا بر اساس ساختارهایی که داریم ما میایم اینو تریدش میکنیم. یک چارت فیوچرز طلا رو هم بهتون من نشون بدم. ببینید این چارت فیوچرز هست. چند روز پیش من در کلاب هاوس هم راجع به این با یکی از دوستان صحبت کردم، اینو من دوباره بگم. ببینید دوستان، این چارت اینجاها گپ داره. خب این گپ کجا بوده؟ ببینید وقتی میایید پایین تو چارت تریدینگ ویو، اینجا یه علامت هست، روش کلیک بکنید. خب کانترکت سویچ شده اینجا. وقتی کانترکت سویچ میشه، قرار داده مثلا 1 ماه یا 2 ماه بعد باز میشه، اختلاف قیمت اینا دارن. تا بیاد اون قیمت با قیمتی که تو بازار هست یکی بشه طول میکشه، این گپ ها ایجاد میشه. ببینید اینجا هم این گپ هست، اینجا دوباره این گپ رو دارید. ما بر اساس اگه بخوایم همینجوری نگاه کنیم، یعنی تعدیل نشده ببینیم، فیوچر سقف رو زده. خب و مشکلی نداره بیاد پایین. یعنی از این جهت بخوایم بگیم سقف یک بار زده شده، مشکلی نداره. ولی ما میایم اینجا این پایین سمت راست گوشه، اینجا من نگه داشتم، اگه دقت بکنید نشون بدم براتون کجا رو. این گوشه رو دارم میگم دوستان. ببینید اینجا BADG، شما اینو بزنید تعدیل شده میشه، اون گپ ها میرن. ببینید دیگه اینجا این گپه نیست. تو این جور بخواید نگاه بکنید چارت رو، فیوچرز این بالا رو زده. وقتی این بالا رو میزنه یعنی نباید این پایین رو بزنه، اینو نخواد بزنه، اینم نباید بزنه. در حالی که در چارت عادی ما میگیم که احتمال هست که بازار بیاد اینجا رو بزنه بعد بره. پس این دوتا چارت با هم متفاوتن، به همین خاطر فعلا مشخص نیست، یعنی نمیتونیم بگیم. به خاطر همین باید بر اساس ساختارهای تایم پایین تریدش کنید. یعنی نمیتونیم اینجا بگیم آقا با این قیمت بخر، اینجا رو استاپ بذار، مثلا برو 6 ماه همینجور بره بالا. سوینگ اینجا نمیشه انجام داد. خب در همین ساختاری که الان داریم، ما از اینجا تا اینجا یه یک کامل اومدیم، یعنی یه حرکت 1 2 3 کامل رو اومدیم و این پایین یه یک ساختیم، یک نزولی که من اینجا میام اینو یک میذارم، یه رنگم براش انتخاب میکنم، چارت رو دوباره باز میکنم نشون بدم. این یه یک هست، اینم یه یک هست. زیرش بخوره دیگه ما باید منتظر طلای 3200 تا 3150 باشیم. یعنی باید به این سمت سل بکنیم، به این سمت بعدش لانگ بکنیم، چون این برگشتی که میده برای ما کافیه. $100 $150 میخواد برگرده، ما میخوایم اینا رو بگیریم. خب از طرف دیگه در اینجا دقت بکنی یک زدیم، یک نارنجی، رفتیم 2 نارنجی، دوباره یک قرمز، 2 قرمز و اومدیم پایین، یعنی کل این حرکت رو بستیم، دوباره این حرکت کلن شده یه دونه یک. حالا ما بر اساس این ساختار هست که باید دنبال ترید باشیم. حالا بریم ببینیم در اینجا چی داریم. من اینو میذارم تایم فریم 1 ساعته که 1 ساعت هم 15 که قشنگ دیده بشه. از سقف میاییم بررسیش میکنیم، ببینیم که ما میتونیم چه تریدی روی این داشته باشیم. خب ببینید از این بالا که شروع شده بازار، این نود یک قرمز رو ساخته برای ما، بعد اومده این پایین 2 قرمز کرده،
من اینو به رنگ قرمز میذارم که قشنگ ببینید دو تا نود. ببینید نود 1 قرمز، نود 2 قرمز. بر اساس همین دو تا نود این دو زیرش هم دوباره خورده شد، اینور جمعه اینجا خورده شد. الان میایم سیمتری هاش رو میکشیم. یه دونه این سیمتری 1:2 وصل میشه، میذاریم در مینیموم که همین پایینه 3328. یک دونه هم هست سیمتری ما که این پایین. سیمتری مکس ما میفته 3298. خب بر این اساس من باید در این منطقه اگه رسید دنبال لانگ باشم. یعنی مارکت اگه از اینجا اومد به اینجا رسید، در این محدوده باید ما دنبال ستاب لانگ باشیم. کافیه با اولین یکی که تایید داد وارد لانگ بشیم. اولین نود 1 تو همین تایم فریم 15 دقیقه. خب حالا پس سیمتری محدوده مشخص شد برای لانگ کردن. تا به اونجا برسه چیکار میتونیم بکنیم؟ ببینید من از ادامه این نود 2 قرمز میام ساختار رو ببینم که با چه ساختاری اومده پایین. ببینید اینجا اومده برای من یه دونه نود 1 زرد ساخت. این نود زرد بالاش رو من یه خط زرد انداختم. بازار تا زمانی که اینو دقت بکنید، اینجا نود 2 قرمز ما بود کفش که اینجا خورده. پس ما در این پشت 1-2 داریم. ببینید 1-2 رو داریم، اومده زیر دورم زده. اگر نقض در نزول نشون بده، یعنی دیگه نمیخوام برم پایین، این 1-2-3 تموم شده. وقتی این 1-2-3 تموم میشه شما یه لانگ میتونی از این بگیری، حتی اگه ترند نزولی باشه. یعنی قرار باشه که مارکت دوباره بریزه، این حداقل میاد تا نزدیک نود 2 قبلی یا حتی بالاش رو هم میزنه بعد میریزه. خب پس تا نقضی ندیدید نباید لانگ کنید، نقض دیدید لانگ میکنید. نقض ندیدید باید سل باشید. باید سل باشید تا کجا؟ تا این پایین، یعنی تا عدد 3298. حالا من تو این یکی چارت نشون بدم. خب حالا اون قسمت آخرمون که گفتیم اینجا یه دونه 1 زرد داریم، خب که یه خط زردم میذاریم روش، میگیم تا اینو نزده نقضی در نزول اتفاق نیفتاد. حالا دقت بکنید الان بعد از این 1 زرد بازار اومده چیکار کرده؟ یه 1 نارنجی ساخته نزولی، بعد اومده پایین یه 2 نارنجی ساخته که من این 1 نارنجی رو روش دوباره خط کشیدم، چون 3 نارنجی رو هنوز زیر اینو نزدیم. اگه بازار از همینجا برگرده این همین نارنجی هم بزنه نقض حساب میشه و ما باید دنبال لانگ باشیم. خب از طرفی بعد از این 2 نارنجی اومده 1 قرمز، 2 قرمز بالا ساخته، دوباره 1 قرمز اومده، 2 قرمز پایینشون زده اینجا. الان چیزی که هست احتمال داره که بازار بیاد پایین اینجا 3 نارنجی رو بده، همزمان 2 زرد رو هم بده و برگرده بره بالا. پس در این مناطق میشه سل با این استا و در اون محدوده‌ای که این پایین نشون دادیم 3298 همون 3300 دنبال لانگ. پس تو این دوتا منطقه ما دنبال باید ترید باشیم، غیر این باید بشیم کنار. اگه بازار از همینجا برگشت رفت بالا سلش میکنیم، اگه استاپ رو زد وقتی این نودا رو بزنه میریزه دوباره، اون وقت دنبال لانگ باید باشیم، لانگش میکنیم میریم بالا. و اگه سلمون اومد بیایم این پایین سل رو میبندیم. اینجا با دیدن ساختار سعودی ببینید اینجا مناطقی هست که پرپتانسیل واسه گرفتن لانگ.
نه اینکه رسید اینجا لانگ باید کرد، نه، باید منتظر شد یه همچین ساختار صعودی یک تشکیل شه، بالاش خورده شه و شما بتونید پایینش رو استاپ بذارید. این تحلیل برای طلا. دوستانی که اولین بار ویدیوهای من رو دارن تو یوتیوب میبینن، این روش مختص خود من هست، کسی آموزشش نداده، آموزشش در همین کانال هست، میتونید برید ببینید، رایگان هست تو همه بازارها، چه فارکس، کریپتو، بورس ایران، همه جا میتونید ازش استفاده بکنید. یک روش بسیار ساده است، یعنی یک مدت باش کار بکنید خیلی راحت میتونید باهاش ترید های خوبی رو بگیرید، ترید های ریسک به ریواردهای خوبی میده و همچنین ترید های با اطمینان بالا بهتون میده. میایم روی چارت شاخص های سهامی. من چندین بار با دوستان تو گروه همینو گفتم، اینجا هم گفتنش خوبه. اگر میخواید این سه تا شاخص رو ترید بکنید، نزدک، اس‌اند-پی، داو جونز، من نظرم اینه بر اساس تجربه‌ای که تا حالا کسب کردم شما اس‌اند-پی رو فقط کار کنید، یا اگه دیگه خواستید که یه چیز دیگه کار کنید نزدک کار کنید، داو جونز کار نکنید. و اس‌اند-پی خیلی دقیق سیمتری هاش رو انجام میده، شمارش هاش کاملا درسته و یه جاهایی از شما میبینید که داو جونز از بالا و پایین نقض میکنه، نزدک هم این کار رو میکنه، ولی اس‌اند-پی نه. اس‌اند-پی راهش رو میره و تحلیل درست رو معمولا اس‌اند-پی میده. خب من تحلیل تایم بالا نمیخوام روی این انجام بدم، تریدی که این هفته میتونه بده رو بهتون نشون میدم، چون قبلیاش رو تو جلسات قبل کامل توضیح دادم، هی نمیخوام برم از دیلی بیام بالا. فعلا بازار برای ما از لحاظ شاخصهای سهامی لانگ هست، خب پایینی دیده نمیشه براش. برای اس‌اند-پی دقت بکنید، برای اس‌اند-پی ما این پشت خب این نود داریم، یه نود یک سبز رو داریم که اومده رفته این بالا شده 2 سبز، میبینید قشنگ، یک بنفش رو داده، 2 بنفش رو داده، رفته بالا، 3 اومده رفته پایین، اینجا رو بسته، دوباره حرکت کرده به سمت بالا. حالا اینجایی که اومده به سمت بالا دقت بکنید، ما این پایین یه دونه یک سفید داشتیم، یه 2 سفید داشتیم، بعد دوباره یه یک سبز ساختیم، 2 سبز ساختیم، بعد یک قرمز رو ساختیم، بعد اینجا شده 2 قرمز برای ما. خب الانم این پایین هنوز خورده نشد. چیزی که همیشه من میگم و بهش باید دقت بکنید اینه، شما وقتی سه ست 1 2 داری، یک، یه دونه اینجا داری، 2، یه دونه اینجا داری، 3، بالاش هم خورده، باید حواستون باشه احتمالاً این ترند این باید بسته شه، این سایکل باید بسته شه، این نمیتونه دیگه بیشتر از این بره بالا، این قدرت رو نداره و به احتمال بسیار زیاد این پایین زده خواهد شد. ولی تا زمانی که این زده نشده این تارگت رو داره 6540. تا زمانی که اون پایین زده نشه اون تارگت رو ما فعلا بالا داریم بر اساس سیمتری که برای این 1 2 قرمز داریم، یعنی ساختاری که الان میتونه براش حرکت کنه. ببینید این سیمتری میفته اونجا، همون ساختار همیشگی مونه، یعنی 1 2 بیس رالی برسه به این. ولی من فکر نمی کنم وقتی 3 تا ما پشت سر هم 1 2 داریم این سایکل بسته خواهد شد. خب و برای اینکه ادامه بده احتمالاً باید بیاد این اصلاح رو باید بده، این اصلاح بزرگترین اصلاحمونه، میبینید من گذاشتم، یعنی این اگه این پایین زده بشه ما یه برگشت به بالا سل باید بگیریم تا این منطقه، در این منطقه دنبال لانگ باشیم. حالا این رو میریم جلوتر. اولا اون قسمتی که گفتیم باید لانگ باشیم یعنی زیر این منطقه باید دنبال لانگ بریم، اینجا برای لانگ هست. حالا از اینجا دقت بکنید، ما از این بالا یه نود 1 ساختیم،
یه 2 اینجا ساختیم. اوکی. و از طرفی میذارم اینو تایم 1 دقیقه که این بعد 2 سفید که اومده پایین رو ببینید. اینجا دقت بکنید یه 1 ساخته رفته بالا، 2 شده اومده زیرش رو زده. خب میشه حتی اگه بازار باز شد رفت بالا، این رو با همینجا سلش رو گرفت با این استاپ. پس در تایم اینجا 1 دقیقه است، من اینو دوباره 15ش میکنم. پس تا زمانی که این زده نشه ها زیر اینجا، دقت بکنید این بازار باز شد رفت بالا، میتونید سل بگیرید برای پایین. خب ولی اگه بازار اومد اینجا باز شد بعد خواست بره بالا، دیگه نباید سل بگیرید، از قضا باید اینجا رو لانگ برید، این بالا دنبال سل باشید. پس دوباره مرور بکنیم. بازار باز شد، اگه رفت از همینجا بالا بدون اینکه این پایین بخوره، شما باید دنبال سل باشید. این استاپشه، سل باشید. تیپیش هم الان میگیم تا کجا میتونه بیاد پایین. و اگه بازار رفت پایین باز شد و حتی اگه اینو زد برگشت بالا، من باشم لانگ نمیگیرم، منتظر میشم بازار بره بالا. احتمالا در تایم نیویورک دوشنبه عصر اینجا بهتون 1 سل بده برای این حرکت. یعنی چی کار بکنه؟ چه ساختاری رو بسازه؟ یه ساختار 1 2 3. ببینید اینجا 1 داره، این 2 بیاد پایین، 3 بره بالا، کلش میشه 1، میشه این حرکت، میشه یه 1 میاد اینجا میریزه تا اینجا و حتی شاید پایین تر هم بره، مشکلی نداره، این مینیمومه. خب ما میگیم که در این منطقه دنبال لانگ خواهیم بود، نه اینکه لانگ میکنیم. بلا سل رو باهاش باید بیایم پایین ببینیم تا کجا میره، تا کل این 1 2 3 ای که اینجا داشتیم رو، این 3 ست رو تبدیل بدون یه 1 بکنه که بتونه بره بالا، بشه 1 جدید سعودی. خب از طرفی اینجا این سیمتری ها رو باید حتما مشخص بکنید. ببینید 1 سیمتری اینجا داریم و 1 سیمتری هم اینجا داریم. اینا مناطقی هست که این سایکل 1 2 3 میتونه بسته شه، یعنی اینجا تموم شه بیاد بالا بعد بخواد بریزه، یا این 1 2 که گفتیم این بیاد اینجا 3 بشه، این پایین رو بزنه بره بالا بعد بریز. این ساختار رو شما در نزدک هم دارید، فرقی نداره، یعنی در نزدک هم شما همین رو داری. ببینید توی نزدک هم دقت بکنید، نزدک رو هم نشون بدم. ببینید اینجا 1 2 نارنجی رو داره نزدک، یکم ساختارش پیچیده تر از اونه. یه 1 2 سفید اینجا داره نزدک، بعد اینجا 1 سبز رو ساخته. بعد از این 1 سبز این بالا رو هنوز 2 سبز نکرده. چرا؟ چون داخلی یه 1 آبی داره خودش، 1 زرد، 2 زرد، ببینید رفته بالا 3 زرد، بعد اون بالا شده 2 آبی. اوکی. این نزدک میتونه از اینجا مثلا از همینجا نه بیاد یکم پایین تر بیاد، حتی اول سقف رو بزنه بعد بریزه. S&P اینو نشون نمیده که اون سقف رو بخواد بزنه، ولی نزدک میتونه. خودتون میدونید در یک بازار در یک تایم میتونه نزدک بره بالا، S&P برای اینکه بیاد پایین مثلا داو جونز بریزه، تاثیر داو جونز بیشتر باشه روی S&P، ولی نزدک کار خودش رو بکنه. پس این هم برای اینکه این سایکل بسته شه، خب و دیگه بالاترم نره، باید اینجایی که من علامت زدم یعنی 23500 زده بشه زیرش. حالا ما از بالا ببینیم چه ساختاری داریم که این رو توی گروه هم با بچه ها خیلی در موردش صحبت کردیم. ببینید ما از این بالا اومدیم یه 1 بیس ساختیم، بعد 1 سبز، بعد 1 آبی، این 1 آبی این پایین شده 2 آبی. ببینید برگشته اصلاحش رو هم داده. اصلاحش یعنی این اصلاح رو
اینجا ببینید که داده. این به قول معروف این به خاطر این گذاشتم من اینجا. اون اصلاح رو داده به ما. الان چیزی که داریم، من اینا رو باید پاک کنم قشنگ دیده بشه. ببینید از کجا هم برگشته. خیلی جالبه. این سیمتری ها خیلی مهمن. ببینید گفتیم در این یک شما چی میبینید؟ یک دو داخلی بعدی رو میبینید. ببینید این سیمتری دو آبی اینجا تشکیل شده. خب این داره به ما میگه که آقا ما در ریزش یه دونه یک ساختیم، دوباره یک ساختیم، دوباره یک ساختیم، یک سوم دو شده. خب برگرده بالا باید سل کنیم اصولا. یعنی در واقع نزدک داره به من میگه اگه رفت بالا شما میتونی با این استاپ سلش بکنی تا این سه آبی رو به شما بده. وقتی اومد یا هم از همینجا بیاد پایین، یعنی بیاد پایین سه آبی که شد شما باید لانگ بکنی، دوباره بیاد بالا این سه آبی تازه میشه دو سبز. دوباره بهتون بالا چی میده؟ فرصت سل میده. اگه این سل ران شد اومد پایین که اومده شما سلتون رو بردید. اگه اومد نقض کرد استاپ زد در برگشت، یعنی اینجا رو من بستم و این فعال شده، این که در صعوده و شما باید لانگش بکنید برای اون بالا. یعنی هر طرف که استاپ جایی باید باشه که به شما ترید بعدی و جهت بعدی مارکت رو بده. شما تا جایی که بشه لانگ هستید تا نقص بشه، یعنی استاپ بخورید. تا جایی سل میگیرید که اولین سلتون دیگه آخرین سلتون استاپ بشه، یعنی دیگه سل نیست، بازار برگشته. خب این ساختاری که الان اینجا هست، خب این رنجی که اینجا هست جون میده برای ترید، برای شما جون میده اینکه اینو تریدش بکنی پشت سر هم. پس باید منتظر بازار باشید. اگه اومد این پایین شما لانگش میکنید و اگه رفت بالا دنبال سل باید باشید بر اساس ساختارها. اگه ساختار نقض شد که هیچ. اگه اومد پایینم چقدر؟ ببینید سیمتری یک دو آبی رو میگیرم، خب یک بار میذارم تو مینیموم، یعنی همین پایینه، یا هم اگه از این بالاتر نره و در همین حد باشه مکسیمومش میفته اینجا. این میشه ماکسیمومش که اینجا میشه، که انگار داره میاد این رو نقض بکنه صعود این ور. پس بازار رو هر دو طرف ببینید، بر اساس شمارش ها تریدش بکنید. داو جونز هم همینه، فرقی نداره. داو جونز رو هم نشون بدم. ببینید ما در داو جونز هم همین ساختار رو داریم. احتمالش هست که این پایین زده بشه در داو جونز هم، مانند همون چیزی که در S&P گفتیم. فعلا داو جونز بخوایم براش نشون بدم. ببینید داو جونز رو قشنگ ساختارش خیلی تمیزه. الان از این پایین یک آبی رو رفته، یک نارنجی، دو نارنجی شده، سه نارنجی، دو آبی، این تموم شده. از طرفی هنوز زیر یک آبی رو نزده. البته من رو این یک آبی هنوز مطمئن نیستم، احتمالا خود این یک دو باشه. من در کل اینجا رو نمیتونم بر اساس اینکه نقض حساب بکنم، به خاطر همین کلش رو یه یک میگیرم. فعلا بیشتر تمرکزم رو میذارم روی اینجا. خب در اینجا ببینید خیلی زیبا یه دونه یک ساخته، اومد پایین یه دو ساخته، رفته بالا. خود این بالا رفتنش هم دقت بکنید، داخلش یه دونه یک ساخته، رفته بالا، اومده پایین، هنوز نقض نکرده ولی کم مونده. فکر کنم دیگه نقض بشه امشب که باز بشه بازار، احتمالا. بله نه نقض نشده ولی میشه این نقض بشه، بیاد پایین برای سه نارنجی. دقت بکنید یک نارنجی، دو نارنجی، سه نارنجی، دنبال لانگ خواهم بود. پس در داو جونز سیمتریش رو میذاریم، این یک دو، این رو میاریم میذاریم اینجا میشه. پس این منطقه لانگ برای داو جونز خواهد بود
که اینجا هم حالا اینجا هم شمارش داره، 1 اومده 2 اومده بیاد پایین 3 بشه بره بالا، لانگ میکنیم بالای اینجا خروج میزنیم. اگه ساختار سل هم دیدیم، به خصوص اگر دیدیم که S&P این پایین رو نقض کرده قبلش، داو جونز هم برگشت بالا و از سلش بگیریم. خب امیدوارم که این جلسه براتون مفید واقع شده باشه. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.